33 سال پیش اوایل شهریور سال 68 فرزاد بازفت، ایرانی ساکن بریتانیا و خبرنگار نشریه ابزرور لندن، به عراق سفر کرد تا انتخابات تو مناطق کردنشین عراق رو پوشش بده. بازفت موقع برگشت توی فرودگاه دستگیر و به سلول انفرادی در زندان ابو غریب منتقل شد. 6 هفته بعد از دستگیری فرزاد جلوی دوربینای تلویزیونی نشونده شد و به جاسوسی برای اسرائیل اعتراف کرد و در نهایت در اسفند ماه سال 68 توی یه محاکمه یه روزه پشت درهای بسته به اعدام محکوم شد و به دستور صدام حسین با شلیک توپ تانک زرهی کشته شد و جنازش توی یه صندوق چوبی برای خانواده‌اش فرستاده شد. اعدام بازفت تو اون زمان به موضوعی جنجالی در بریتانیا تبدیل شد و باعث تنش در روابط بریتانیا و حکومت صدام حسین شد. مگه فرزاد بازفت چی کار کرده بود؟ یا بهتره بگیم از چه چیزی اطلاع پیدا کرده بود؟ قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. فرزاد بازفت اصالتاً بختیاری بود و تو سن 16 سالگی برای ادامه تحصیل به انگلستان رفت و بعد از انقلاب به ایران برنگشت. فعالیت روزنامه نگاری رو از اوایل دهه 60 تو انگلستان شروع کرد و به خاطر استعدادش پیشرفت کرد. مدتی با BBC همکاری کرد. بعد هم توی هفته‌نامه ابزرور به عنوان خبرنگار آزاد مشغول به کار شد. بازفت توی مدتی که کار روزنامه نگاری انجام میداد 5 بار به عراق سفر کرد و مقاله‌های زیادی هم تو دهه 60 درباره این منطقه منتشر کرد. فرزاد توی یکی از سفراش با یه پرستار بریتانیایی به اسم دافن پریش آشنا شد که تو عراق کار میکرد. اونا دوستای خوبی برای هم شدن و تو سفرهایی که دافنه به لندن داشت یا وقتایی که فرزاد به عراق میرفت با هم ملاقات‌هایی داشتن. دافنه در مورد فرزاد گفته اون خیلی شوخ طبع بود و آدمو سرگرم میکرد. البته یه کمی هم خودشو میگرفت ولی خب باهاش خیلی خوش میگذشت. شهریور 1368 بازفت برای 6مین بار به دعوت صدام حسین و از طرف هفته‌نامه ابزرور به عراق سفر کرد تا انتخابات منطقه‌های کردنشین عراق رو پوشش بده. همزمان با ورود فرزاد به بغداد انفجاری تو اطراف این شهر اتفاق افتاد که جون صدها نفر رو گرفت. گفته شد که 700 نفر توی این انفجار کشته شدن ولی دستگاه اطلاعاتی صدام تعداد کشته شده ها رو 17 نفر اعلام کردن. محل انفجار یه پادگان نظامی بود که گفته میشد صدام حسین اونجا موشک‌های بالستیک و سلاح‌های شیمیایی میسازه. این خبر توجه فرزاد و خبرنگاران دیگر رو جلب کرد. عده‌ای متوجه مشکلات موجود شدن و ادامه تحقیق رو رها کردن. ولی بازفت تصمیم گرفت تا از این انفجار گزارشی تهیه کنه. اون به همراه دوستش دافن پریش 2 بار به صورت پنهانی به منطقه هله رفتن. فرزاد از منطقه انفجار عکس گرفت. نمونه هایی از خاک محل حادثه رو جمع کرد و توی هتلی که بود از مردم درباره انفجار پرسجو کرد. اون فکر میکرد داستان نابی به دست آورده ولی خوشحالیش کوتاه مدت بود. فعالیت‌های بازفت به اطلاع ماموران امنیتی عراق رسید و زمانی که فرزاد در فرودگاه بغداد منتظر پروازش به لندن بود با دستور خادم اسکر سرهنگ سرویس امنیتی صدام دستگیر شد و به سلولی انفرادی تو زندان ابو غریب منتقل شد. بعد از فرزاد دافنه پرستار بریتانیایی هم دستگیر و به زندان ابو غریب منتقل شد. 6 هفته بعد از دستگیری و شکنجه های شدید
بازوفت در مقابل دوربین‌های تلویزیونی عراق اعتراف کرد که برای سازمان امنیت اسرائیل کار می‌کرده و خبرنگاری پوششی برای کار اصلیش بوده. در نهایت بازوفت طی یه روز محاکمه پشت درهای بسته به اعدام محکوم شد و دافنه پریش به عنوان همدست بازوفت به 15 سال حبس. 5 روز بعد 24 اسفند 68 زندان معروف ابوغریب. رابین کیلی سرکنسول بریتانیا به این زندان رفت تا به بازوفت جوون اطلاع بده که مرگش نزدیکه. رابین کیلی آخرین کسیه که با فرزاد دیدار کرده. اون گفته فرزاد 6 ماه رو تو زندان گذرونده بود ولی هنوز امید داشت که آزاد بشه. بهش گفتم تلاشای دولت بریتانیا برای راضی کردن صدام حسین به نتیجه نرسیده و از من خواستن به اینجا بیام و به شما بگم که امروز شما رو اعدام میکنن. با چشمانی گود افتاده و با نگاهی بیروح به من نگاه کرد که البته جای تعجب نداشت. یه تعداد پیام کتبی و شفاهی داشت که از من خواست به دوستان و همکارانش برسونم. ازم خواست به مادرش بگم که گریه نکنه و از همه کسانی که برای آزادی تلاش کردن تشکر کرد و همینطور پشت سر هم تکرار میکرد که به جز خبرنگاری کنجکاوانه کار دیگه‌ای نکرده. بعد از اعدام بازوفت مقامای عراق جسدش رو توی صندوق چوبی محقری گذاشتن و برای خانواده‌اش توی بریتانیا ارسال کردن. سالها این پرونده مسکوت موند تا بعد از سقوط دولت صدام و حدود 13 سال پیش همکاران بازوفت در هفته‌نامه ابزرور پیگیر ماجرای اون شدن و تونستن خادم اسگر، سرهنگ عراقی که مسئول دستگیری و بازجویی از فرزاد بود رو پیدا کنن. خادم اسگر اعتراف کرد که من اون زمان یه حلقه فیلم عکاسی مربوط به بازوفت رو دیدم و متوجه شدم که اون جاسوس نبود. کسی که به دنبال جاسوسی باشه اینطور عکسایی نمیگیره. ولی بازوفت که هم ایرانی بود و هم خبرنگار بریتانیا برای دستگاه تبلیغاتی صدام حسین شکار خوبی بود. با وجود اینکه در گزارش خودم اون رو بیگناه دونستم ولی صدام حاضر نشد از این تومه تبلیغاتی چشم پوشی کنه. دادگاه هم با اطلاع از بیگناهی اون و با دستور مستقیم صدام حسین حکم اعدام رو صادر کرد. بعد از این اعتراف خادم اسگر پدر بازوفت توی مصاحبه‌ای به خبرنگارا گفت ما همیشه میگفتیم که پسر من جاسوس نیست و فقط کار خبرنگاریشو دنبال میکرد. اون به دست کسی کشته شد که هیچ حرمتی برای قانون و انسانیت قائل نبود. جای شرمساریه که مقامات بین الملل برای جلوگیری از این جنایت به موقع اقدامی نکردند. 6 سال پیش روزنامه بریتانیایی گاردین اعلام کرد که به اسناد جدیدی دسترسی پیدا کرده که اون اسناد جزئیاتی از مرگ فرزاد بازوفت رو روشن میکنه. به گزارش این روزنامه بریتانیایی این اسناد نشون میداد که دولت مارگارت تاچر نخست وزیر وقت بریتانیا با وجود اینکه بارها به صورت علنی وعده داده بود که برای جلوگیری از اعدام این خبرنگار 31 ساله اقدامی جدی میکنه ولی به خاطر اینکه روابط تجاریش با عراق آسیبی نبینه از اعمال هر گونه تحریمی علیه دولت عراق خودداری کرده. البته که تابعیت ایرانی بازوفت هم توی این کوتاهی دولت تاچر تأثیر داشت، چون پرستار انگلیسی که همزمان و در پرونده بازوفت دستگیر شد و حکم 15 سال حبس گرفت به خاطر اقدامات دیپلماتیک و سیاسی دولت بریتانیا و با فشار لندن بعد از 10 ماه آزاد شد و به کشورش برگشت. فرزاد بازوفت که تا قبل از گرفتاری در عراق روزنامه‌نگار بریتانیایی خطاب میشد، ناگهان بعد از دستگیری، محاکمه و اعدام تبدیل
به روزنامه نگاری ایرانی شد و گفته شده که به خاطر مخالفتش با حکومت ایران دولت جمهوری اسلامی هم کوچکترین اقدامی برای نجات جونش انجام نداد. این عکسی از سنگ قبر فرزاد بازفت در گورستان هایگیت لندن که روی اون نوشته شده: امیدوارم روزی بعد از مردنم دنیا بفهمد که واقعاً چه جور آدمی بودم. مایه تأسف است مردن بدون اینکه دنیا تمام واقعیت را بداند. مرسی از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.